سلام بچه‌ها، خوش اومدید به یه ویدیو جدید. آقا امروز اومدم اون قسمت دوم چیز هستش، قسمت دوم اون چیز فیلم گذاشتم، یه چیز گذاشتم که آقا مثلا ایرپاد و چیز اینا بود. این مثلا ساعت هوشمنده. خب بزنیم اینجا بنویسیم خودش خیلی ساعت بنویسیم اینا مثلا قیمتش این مثلا 1000 لیره. خب اینجا مثلا 400 لیریش که یه رو ایرپاد اضافه هم روش میده. بعد اینجا جزو خیلی فروش هست، خیلی که مثلا زیاد فروخته میشه. و اینجا مثلا تا 300 تا مثلا آقا اینجا نمیشه تا 300 تا مثلا چیز، خب تا 300 تا مثلا میفروشه. و هر شب مثلا 2 تا بخری آقا تخفیف هم میده. من فکر میکنم مثلا 3 تا رو 1139 لیره و 72 قروش. این مثلا 2 خورده تا 3 تا گارانتی داره. مثلا این گارانتی داره، اینا مثلا دزدیده بشه مثلا میتونی چیز کنی، اینا چیز داره. این که مثلا 410 لیر و چیز و اینا نه، هر قوم قیمتش یه جوریه. این مثلا 265 یا مثلا 266 لیر از قوم. حالا مثلا این چیزم داره، کارگو هم داره. کارگو مثلا پول حمل بارشو میگیرن که اون مثلا کارگو بلاوا میشه، اینا میگن اون مثلا تا 50 لیر میره تا 100,000 تومان. مثلا خیلی خوبه. چیزای دیگه مثلا رنگ سفیدشو داره، رنگ چیزشو داره، این رنگی داره، اینا هست. یکم عکساشو ببینیم، اینا مثلا این چیزاش مثلا اینجا رو ببینیم. مثلا آقا مثلا بشه واسه چیزا داره، چی بود اسمش، اینا داره مثلا چیز داره، بشه واسه ورزش چیز داره. من مثلا این ساعتی که خودم دارم اینجا به تجربه شماره اینا بگیرید، زنگ بزنیم. مثلا سیم کارت خور فکر کنم، نمیدونم، فکر نکنم واسه سیم کارت خور باشه، نمیدونم. واسه من یکی سیم کارت خور نیست، حاکمونه شاید هم هست ولی واسه من سیم کارت خور نیست. حالا این شاید مثلا باشه، شاید مثلا همون جوری بتونی شماره رو بگیری. خب ولی مثلا بخوای کسی بزنی به گوشی بس میشه، اونجوری مثلا میشه. بعد واسه عکس و فیلم میتونید بگیرید، فیلم ها نمیدونم، عکس میدونم میتونید بگیرید. اندروید ایش نمیتونید، اندروید و چیزه. و مثلا اینو مثلا اپل واچ یکیش فکر کنم، نه اپل واچ نیست فکر کنم، فکر نمی کنم اپل واچ باشه. ولی مثلا اینجا مثلا شما اینا رو ناخونید، اینا چیز خیلی زیادی داره. این از این. خب اینا هست، اگه خواستید داخل کامنت حتما بنویسید. فعلا خداحافظ.